روز سوم شهر سایگون هستیم. هوشی جدید. این برج لندمارک 81 که خب خفن ترین برج این منطقه هست. این قسمت هتلشه، سمت چپش مالش هست که ما قراره بریم طبقه آخر اسکای ویو و ویوی شهر رو ببینیم. بلندش بالا 80 بعد بالا 80. خب ما الان توی مجتمع لندمارک هستیم. لندمارک 81 اومدیم قسمت اسکای ویوش طبقه 79 هستیم. 3 طبقه داره که برای در واقع اسکای ویوشه 79. یک گرفتم. تاپ داره. خیلی خوشگله.
کردم از این ورم میشه. بعد دیگه از بالا باید به 81 آره من بریم بالا بعد به 81 میریم. این طبقه بعدی 81 میشه سینا؟ 81. من دارم تو مانیتور میبینم هنوز لود نکرده. از بالا میپری پایین. آره آره مجبورم مانیم ازت بگیرم. بگی بالا. درش بیار اگه دیدی اذیت شدی. دستاته وایسته نروید میگه با این میتونی بری. داره از ساختمون میره بالا الان. من ویدئوت اینجا میبینم. میگه اینجا دستت بزن اینجا. میخوای از بالا جامپ کنه بپری پایین. میگه اینجا. میگه بیار پایین. پریدی؟ چرا دارم از تو ویدیو میبینم. خیلی با الان میپری. میگه اینجا بیار پایین سر بالا باشه. الان میپری. پریدی. یه جیره یه چیزی میگه اطراف نگاه کن. پریدی پایین.
خیلی خونسا ها بودی. یه جیغی نزدی حداقل ازت فیلم میگیرم. ما توی رستوران غذا خوردیم، یادمون رفتیم بگیریم، اینجوری بود. اومدیم غذای کره‌ای خوردیم. سینه شکموه داره دنبال دسر خوشمزه میگرده. چی میخوای؟ جدی؟ از اون ور برو رستوران اون ور ببینیم. یه رستوران گردون سینا دیده و اینا. با اینکه این همه غذا خورده بازم میگه که بریم اون رستوران گردونه رو پیدا کنیم. چرا؟ چون که خیلی غذاهای متنوع داره. همه چی آماده جلوت میاد. گیر داده بود به اینجا که بریم اینجا نه غذا بخوریم. از اونجایی که من از این گریل باربیکیو دوست داشتم رفتیم اونجا غذا خوردیم. به به ما همه چی داریم. چه جوریه؟ بعد تو آب گوشته؟ یه پیزای خفن بود. اینم کاوا هست. اینم گوشتایی که میخواد بخته بشه. اسکایسکرپر. دوتا گوشت خوب، یه دونه هم گوشت مرینیت شده. ها؟ بس که نازک ها بیشتر نیست. خب بخور. خب غذا گوشت چرب 30 دقیقه گوشت خوب. خب رگای قلبم گرفته.